درود و مهر بیکران بر شما. در اینجا من یک فلش پلیر دارم که به یک آمپلیفایر متصل کردم. اینم بورد فلش پلیر که من صفحه جلوش رو خارج کردم. این صفحه رو در آوردم. این دوتا بورد با هم متفاوتن. این میکروکنترلرش 4 طرفه هست، یعنی در هر 4 طرف پین داره، در حالی که این یکی 2 طرفه است. البته این میکروکنترلرش خراب شده، ولتاژ مثبت و منفی برعکس خورد و میکروکنترلر سوخته. موضوعی که میخوایم اینجا صحبت کنیم در رابطه با این کریستال هست. در اینجا هم وجود داره. ولی این یک بورد دیگه است. این بورد سنجش فشار خون هست. در اینجا ما 2 تا کریستال داریم. میخوایم تفاوت اینا رو با هم بررسی کنیم. در مداراتی که میکروکنترلر دارن، ما کریستال رو میبینیم. ولی اگه دقت کنید ما در اینجا 2 تا داریم. چرا اینجا یه دونه هست و در اینجا 2 تا؟ اولین سوالی که پیش میاد اینه که مگه یک کریستال برای ساعت یا کلاک کافی نیست؟ پس چرا یکی دیگه قرار دادن؟ واقعیتش اینه که این 2 تا کریستال اصلاً برای یک کار استفاده نمیشن. هر کدوم یک وظیفه جداگانه دارن. این کریستالی که در اینجا هست کوچکتره، شبیه استوانه است. این کریستال ساعت هست. فرکانسش 32768 کیلوهرتزه. کارش فقط یک چیزه، نگه داشتن دقیق زمان. این همون کریستالیه که تو ساعت دیواری، ساعت مچی، بخش RTC میکروکنترلرها استفاده میشه. خب این چه مزیتی داره؟ مصرف برقش خیلی کمه، حتی وقتی که میکروکنترلر تو حالت خوابه. بازم میتونه ساعت رو نگه داره. اما این کریستال که اینجا هست بزرگتره و غالباً چند مگاهرتزه، مثلا 8، 12 یا 16. کلاک یا ساعت اصلی خود میکروکنترلر، یعنی سرعت اجرای برنامه‌ها، سرعت تایمرها و ارتباطاتی مثل UART، I2C، SPI، همه اینا به این کریستال بستگی داره. هرچی فرکانس بالاتر باشه میکروکنترلر سریعتر کار میکنه، ولی طبیعیه که مصرف برقش هم بیشتر. حالا شاید این سوال پیش بیاد که چرا از همین کریستال سریع برای ساعت هم استفاده نکنیم؟ دلیلش اینه که کریستال هایی که مگاهرتز هستن برای زمان سنجی اصلا به صرفه نیستن. مصرف برقشون بالاه. از طرف دیگه اگه بخوایم کل میکرو رو با کریستال 32 کیلوهرتز، منظورم این نازک است، را بندازیم، سیستم اونقدر کند میشه که عملا نمیشه کار خاصی باش انجام داد. برای همینه که تو خیلی از مدارها ما 2 تا کریستال رو کنار هم میبینیم. یکی کم مصرف و دقیقه برای زمانه، یکی سریع و قویه، این برای پردازش. پس کریستال 32 کیلوهرتز نقش ساعت رو داره، کریستال چند مگاهرتز نقش مغز میکروکنترلر، و هر دوتا هم باید وجود داشته باشن. خب حالا چرا فرکانس این کریستال 32768 کیلوهرتزه؟ این عدد دقیقاً برابر 2 به توان 15 هست. یعنی این کریستال تو هر ثانیه 32768 بار نوسان میکنه. حالا نکته جالبش اینجاست، چون این عدد توان 2، خیلی راحت میشه اونو با نصف کردن پشت سر هم به عدد 1 رسید. منظور همون 1 پالس در ثانیه هست. در ادامه اینو بیشتر بررسی میکنیم. حالا سوال بعدی، ما با این همه پالس توی 1 ثانیه باید چیکار کنیم؟ ساعت که قرار نیست اینقدر سریع حرکت کنه. برای همینه که داخل ساعت‌ها یا داخل میکرو یه مداری هست به اسم تقسیم کننده فرکانس. این مدار میاد فرکانس رو مرحله به مرحله نصف میکنه. یعنی 32768 میشه 16384. بعد میشه 8192. همینطور ادامه پیدا میکنه. بعد از 15 بار میشه 1 هرتز. خب وقتی هم که به 1 هرتز برسیم یعنی دقیقاً 1 پالس در ثانیه داریم. این همون چیزیه که ساعت بهش نیاز داره. هر پالس یعنی گذشتن 1 ثانیه. هر ثانیه هم یعنی 1 فرمان. نتیجهش این میشه که موتور ساعت یا شمارنده ثانیه هر ثانیه یکی جلو میره. به همین دلیله که ساعت میتونه خیلی ساده ولی در این حال کامل و دقیق زمان رو به ما نشون بده. حالا میریم سوال بعدی. اگه یکی از این کریستال ها نباشه چه اتفاقی میفته؟ میکروکنترلر، منظورم اینا، چجوری بوت میشه؟ چجوری روشن میشه؟ جوابش اینه که بستگی داره کدوم کریستال نباشه.
اگر کریستال چند مگاهرتزی، یعنی همون کریستال CPU یا کریستال اصلی رو بورد نباشه یا کار نکنه، خیلی وقتها میکرو اصلا از کار نمیفته، چون بیشتر میکروها یک کلاک یا ساعت داخلی دارن. معمولا هم از نوع RC هست که به صورت پیش‌فرض هم فعاله. تو این حالت میکرو با همون کلاک داخلی بوت میشه، برنامه هم اجرا میشه، ولی دقت زمانی پایین تره. فرکانس هم ممکنه دقیقاً همونی نباشه که ما انتظار داریم. حالا این مدار RC چیه؟ مدار RC که بهش میگیم کلاک داخلی، داخل خود میکروکنترلره. هیچ ربطی به قطعات اطراف بیرونی بورد نداره. یعنی مقاومت و خازنی که این نوسان رو میسازه به صورت داخلی توی میکرو هست. پس چیزی به اسم مدار RC برای کلاک ما بیرون نمیبینیم. ولی بازم یه مشکلی پیش میاد، چون این مقاومت و خازن داخل خود چیپه چندان دقیق نیست. این فرکانس ساخته شده با مدار RC دقت بالایی هم نداره. اگر دما و ولتاژ تغییر کنه، این فرکانس هم تغییر میکنه. به خاطر همینه که وقتی ما دقت بالایی میخوایم، همیشه میایم یک کریستال خارجی اضافه میکنیم. حالا اگر این کریستال 32 کیلوهرتز وجود نداشته باشه، معمولا مشکلی برای بوت شدن ایجاد نمیشه. البته اینم بگم در این نوع از فلش پلیرها اگر این کریستال 32 رو برداریم، برای مدار مشکلات زیادی ایجاد میشه. ولی در این مدل که میکروش متفاوته، که در انتها بهتون نشون میدم، ایراد زیادی به وجود نمیاد، چون من میخوام در انتهای ویدیو این کریستال رو خارج کنم. پس اگر این کریستال رو خارج کنیم، معمولا مشکلی برای بوت شدن میکرو ایجاد نمیشه، چون این کریستال برای اجرای برنامه نیست، فقط برای ساعت یا همون RTC هست. یعنی میکروکنترلر بالا میاد، اجرا میشه، ولی امکان داره که ساعتش دقیق کار نکنه و یا مشکلات دیگه ای ایجاد بکنه، ولی برنامه بوت میشه. حالا یک سوال دیگه، چرا فرکانس این کریستال دقیقاً 32768 نه یک عدد رونتر؟ دلیلش هم خیلی ساده است. این عدد برابر 2 به توان 15. یعنی اگر این کریستال در هر ثانیه 32768 تا پالس تولید کنه، ما میتونیم خیلی راحت با 15 بار نصف کردن پشت سر هم دقیقاً به 1 پالس در ثانیه برسیم. این نصف کردن فرکانس هم خیلی ساده انجام میشه تو میکروکنترلر، فقط با فلیپ فلاپی که هر بار فرکانس رو تقسیم بر 2 میکنه. نه نیازی به محاسبه پیچیده هست، نه خطای زمانی جمع میشه. بعد از 15 مرحله خروجی میشه دقیقاً 1 هرتز، یعنی همون 1 تیک در ثانیه که ساعت بهش احتیاج داره. به خاطر همین سادگی و دقت بالا و مصرف کم برقه که این عدد سالها به عنوان استاندارد ساعت انتخاب شده. حالا من میخوام یک تست رو انجام بدم. اول میخوام مدار رو روشن کنم، رادیو، فلش پلیر و لاین رو بررسی کنیم و بعداً کریستال رو در بیارم، ببینم چه مشکلی برای این مدار ایجاد میشه. به یاد داشته باشید که این مدار متفاوته با این. در این مدل از فلش پلیرها این میکرو اصلیه. تمام کارها توسط همین میکرو انجام میشه. خروجی صدا هم روی همین میکروه. این آیسی حافظه است، سری 24 و این هم آیسی رادیو هست. غالبا دیتا شیتی برای این میکرو وجود نداره، چون اینا به صورت اختصاصی تولید میشن. اگر میکرو 4 طرفه هست، حضور این کریستال الزامیه. مشکلات خیلی زیادی برای این مدار ایجاد میشه. پس اگر فلش پلیر شما همه قطعات سالمه، بورد داغ نمیکنه، ولتاژ داره ولی کار نمیکنه یا خطا داره، این کریستال باید تعویض بشه. ولی در این مدار احتمالاً اینجوری نیست. روشنش کنیم. فلش پلیر به آمپلیفایر متصله. 8 ولت وارد مدار میکنم. این رادیو هست. صداشو کم میکنم. خب حالا فلش رو بهش وصل کنم.
به درستی داره کار میکنه. این رادیو، این لاینه که البته صداش الان کم کردم مشخص نیست. خب بردمش رو رادیو. برق رو قطع میکنم. الان میخوام کریستال رو خارج کنم. این کریستال هست، جهت نداره. خب دوباره برق رو متصل میکنم. دقت بفرمایید رادیو دیگه نمیگیره. حالا فلش رو متصل کنم. رو فلش مشکلی نداره ولی رادیو دیگه فعال نمیشه. ولی تو این مدار که میکروکنترلر از این مدل هست، اگر شما کریستال رو خارج کنید دستورات میکروکنترلر دیگه در اینجا اجرا نمیشه. این مربوط به این مدار میشه. در این گونه از مدارها که میکرو به این حالته، کریستال رو در بیارید رادیو غیر فعال میشه. در بعضی از بوردهای دیگه که بلوتوث دارن، خارج کردن کریستال سبب میشه که بلوتوث هم غیر فعال بشه. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.